بیمیش میوزیم یکی از معروفترین موزه های فضای باز هست که در نزدیکی شهر دورام در شمال شرق انگلیس واقع شده و در اون به جای دیدن اشیا افراد میتونن از بین خانه ها، مغازه ها، مزرعه ها و روستا قدم بزنن و زندگی روزمره مردم رو در گذشته ببینن و تجربه کنن که بیشتر اینها بین سالهای 1820 تا 1950 هست. حتی وسایل نقلیه‌ای که در آن زمان مورد استفاده قرار می‌گرفته هرچند خیلی قدیمی ولی همچنان قابل استفاده است و توی این موزه به نمایش گذاشته میشه که افراد از این واگن‌ها برای رفت و آمد استفاده می‌کردند. علاوه بر اینکه خیلی موزه رو جذاب‌تر می‌کنه برای حمل و نقل خود افراد بازدید کننده ها هم استفاده میشه. اینجا یکی از مغازه های خیلی قدیمی هست، البته به سبک قدیمی ساخته شده که توی اون چیزای جالبی دیده میشه. اینکه مثلا یک یخچال که به قیمت 60 پوند هست میتونن به صورت قسطی با قسط هایی که در واقع هر ماه 2 پوند و 10 سنت پرداخت میکنن طی 38 ماه میتونن اون رو بخرن. وسایل همه شکل قدیمی خودش رو داره. رادیوها، یخچال فریزری هست که اینجا میبینیم به سبک قدیمی، اجاق گاز، حتی دوچرخه، همه اینها رو به شکل شمایل قدیمی میتونیم اینجا ببینیم. یکی از قدیمی ترین مدل یخچال هاست که خب قیمتش 60 پوند هست و قسطی میشد خریدارش. اینجا سینما هست، دوربین هایی که به سبک قدیمی اونجا گذاشته میشه که فیلم رو بتونن به نمایش بذارن و بعد راهروهایی که پر هست از عکس هنرپیشه های قدیمی، تبلیغ فیلم های قدیمی و در واقع فضا رو به اون شکل قدیمی تونستن که اینجا طراحی کنن که خیلی جذاب هست. بعد از این قسمت مربوط به سینما میریم بخش دیگه ای که مربوط به تعمیر وسایل قدیمی هست. باز اینجا هم به صورت قسطی میتونن پرداخت کنن. اتو، دوچرخه، گاز، همه این وسایل رو میتونستن تعمیر کنن. قسمت بعد بخش اسباب بازی هاست، خونه های عروسکی، خود عروسک هایی که هست بیشترشون پارچه ای و با دست ساخته شدن، البته غیر از این طرح مداد و کاکون و مداد تراشی که همه به سبک هست. قسمت بعدی بخش عروسک ها رو میبینیم که توی اونجا خودشون عروسک ها رو میدوختن و حتی بخشی هست که میتونستن عروسک هاشون رو الان توی این گوشه میبینیم میتونن عروسک هاشون رو بیارن و تعمیر کنن که مثل اتاق جراحی برای عروسک ها میتونست. عروسک ها که دستاشون همه جدا شدن و بعد اونها رو تعمیر. این قسمت مغازه هایی هست که به سبک و سیاق همون قدیم، فروشنده هایی که لباس های قدیمی پوشیدن، حتی صابون، همه چیز رو اونجا میتونستن بفروشن. اینجا یه عکاسی هست، حتی شکل پورتره هاتون رو میتونستین انتخاب کنید که با چه سبکی عکس میخواین و اون عکس رو براتون تهیه میکردن. فریم های قدیمی و همه با همون سبک و سیاق و البته دوربین های قدیمی میشد تهیه میشه. و بعد بخش آبرویگیری هست، انواع میوه ها رو میتونستن اونجا بدن. روی خود به ظرف هایی که اونجا بود بلوبری و میوه های دیگه مثل توت فرنگی و اینا همه بود که میتونستن اینجا بیارن و براشون در واقع اصاره میوه ها رو میگرفتن و بهشون میدادن. و بعد آشپزخانه قدیمی، جایی که کارهای مربوط به پخت نان و انواع شیرینی ها رو اینجا انجام میدادن با همون وسایل ابتدایی و قدیمی، که کنار این هم در واقع یه فروشگاهی بود که این بسکویت ها رو اونجا میتونستین در واقع تهیه کنید. صف خیلی زیادی بود و خب معلومه که مورد استقبال همه هم قرار گرفتن. حتی آرایش موی فروشنده هاش هم به سبک قدیمی. اینجا یه سالنی هست که بیشتر از تزیینات مربوط به فراماسونری نمادهای اونها دیده میشد. حتی کف اون که به شکل شطرنجی سیاه و سفید بود و عکس کسایی که در واقع پایه‌گذار اون بودن رو روی دیواراش میتونستیم ببینیم. نماد داشت جاهای مختلف مثل روی صندلی ها و روی اون شیشه های نقاشی شده
دیده میشد و وجود داشت. ولی خب خانمی که اونجا بود میگفت که اونها هیچ دخالتی توی سیاست نداشتن و فقط حقوق یونانی. این بخشی که موتورهای قدیمیه و این آقایی که به سبک و سیاق شاید پیک‌های قدیمی زمان جنگ روز پوشیده که یادآور شخصیت‌های کارتونی بود برای من. یادم نیست کدوم کارتون، ولی اونها رو به یاد من می‌آورد. و سبک و سیاق خونه‌های قدیمی با تزئیناتشون و تمام وسایلی که داشتن، همون خونه‌های کوچیکی که الان هم خونه‌های انگلیس از نظر سایزی خیلی کوچیک هستن و پر از چیزای مختلف. این پارچه فروشی کار بسیار جالبی داشت، اینکه شما وقتی که اینجا خرید رو انجام میدادین به شیوهی که این خانم نشون میده، پولی که باید پرداخت میکردین رو داخل این توپ ها میذاشتن و بعد از طریق یه سیستم جالب که در ادامه میبینیم این فرستاده میشد به بخش حسابداری، چون گویا بخش حسابداری رو با پارتیشن بندی جدا میکردن از قسمت های دیگه. به این شیوه اینجا توپ رو میفرستن، توپ مسیر رو طی میکنه. البته مسیرهای مختلفی داشت، بندهای مختلفی که بکشه به بخشهای مختلف میره این سفارش کاری در واقع. اینجا برای بخش حسابداری بود که توی یه منطقه جدا در واقع از ساختمون خیلی در دسترس نباشه بود. اینجا میاد و بعد به حساب میذارن و شما پرداخت میکنید و دوباره داخلی پولتون همین شیوه برگشت داده میشه که این یه سیستم خیلی جالبی بود. تمام سقفش اینجوری ریل بندی شده بود که به قسمت‌های مختلف بتونن اطلاعات رو بفرستن. و بعد اینجا فضای باز و فضای بیرونی موزه هست که به راحتی میشد بین همه ساختمان‌ها قدم زد، توی فروشگاه‌ها رفت و حتی خرید کرد. خیلی ها اینجا لباساشون رو به سبک قدیم انتخاب کرده بودن که جذابیت موزه رو در واقع بیشتر می‌کرد. و خیلی از مغازه‌ها به همون نام‌های قدیمی هستن که تو زمان خودشون معروف بودن. حتی دفتر وکلا در ادامه می‌بینیم که حتی دندانپزشکی و مذهب دکتر، همه اینها به همون شکل قبلی حفظ شده بود و نشون داده می‌شد. How do you do, everybody? How's it? You got mum and sis? Yeah. And how are you doing? You having a good time? Not doing bad. Not bad. Does it bring back a couple of memories for you? I was in for a glass of gin. They've been making some new batch of gin across there, yes. I've just had testing it out. It's cheaper than the whiskey. بعد از این فروشگاه میریم به اون دندانپزشکی معروف. اینجا مثل گازهای خنده هست که در واقع باعث بیهوشی شده. چند سری از دندانهای مصنوعی رو اون آخر میتونیم ببینیم و صندلی که دهانشون رو بشورن، صندلی که در واقع همون مثل یونیت دندانپزشکی هست که اینجا میبینیم و فضاش کمی ترسناک بود به نسبت اینکه کلا دندانپزشکی ترسناکه و این هم تمام اون پنسا و وسایلی که برای کشیدن دندون ازش استفاده میشه. و بعد دیگه میریم سراغ تمام خونه هایی که به سبک قدیمی تزیین شده بودن، شیوه تی تایمشون که در واقع مثل عصرانه ما هست، وسایلی که باش دست و روشون رو میشستن و در واقع مثل یه اتاق کودک هست که حتی اسباب بازی هاش و یک خونه عروسکی یا دال هاوس هم میبینیم که اینجا هست. فضای داخلی خونه ها، شومینه هایی که وجود داشت، ظرف های چینی که به شکل قاب در واقع همه اونها توی کمد چیده شده بود. همه اینها در واقع روی کهنگی رو میشد اونجا احساس کرد و خیلی حس جالب و جذابی رو در واقع به آدم میداد.
این اتاق رو به عنوان اتاق وکیل در واقع اونجا معرفی کردن که پر از کتاب و اون برگه های وکالتنامه هاش هست و به اون سبک ساخته شده و نمایش داده میشه. و بعد پارک و فضای آرام بخشی که در کنار اون شلوغی های خود موزه بود که میشد راحت اونجا نشست، استراحت کرد و یه پیکنیکی هم میشد اونجا داشت. فضا در کل خیلی فضای جذاب، آرام بخش و در این حال سرگرم کننده. ممنونم از توجه و همراهیتون و امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. سعی میکنم تا جاهای جدیدتری رو هر بار معرفی کنم و شما هم بتونید باهاش آشنا بشید. اگر پیشنهاد و انتقادی دارید خوشحال میشم که برام بنویسین و لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.